پسرم با تو چی شد؟ یک کاسه آب بیار. پسرم چی شد؟ برفین مرا با کوزه زده گریخت. چی؟ آه برفین منم آب اینو رو نوش. چی طور او گریخته است؟ اکنون من چیکار کنم؟ او را گناهگار نکنید خالای زیبا. فریبش دادن. حالا در کجا باشد؟ نمیدونم با کجا، اما گریخته رفت. باز نتوانستم. باز او را از دست دادم. اوکی‌ها در کوه پناه برده است. مرحمت گیرید. اکنون چیکار میکنیم آقای کمیسر؟ مرحمت. کاری کردن نمیتوانیم خانم. اگر یک گروه میبود ایزشان را گرفته میرفتیم. اما دخترتان خودش تنهاست. او را یافته نمیتوانیم. زود. احوال دختر چه خیلی بود آقای طاهر؟ عجیب مینمود. گویا آن برفینی که من میشناختم نبود. هرچند به او گفتم که مادر زنده است و به نزدت میآید، باور نکرد. چرا به تو باور نکرد؟ به نظرم چنین مینمود که گویا مردن شما را دیده باشد. با فکرم برای گرفتن انتقام از اینجا گریخت. مگر این خیل می شود آقای کمیسر؟ می شود خانم. تشکیلات برای تازه کردن معاینه سر راه و اسلوب خود را دارد. و شما درباره ترکاندن یگان جای گپ زد؟ نه. دختری من مورچه را آزار نمی دهد. او یگان جای را نمی ترکاند. نمی تواند. می تواند خانم. دخترتان را گیپناز کردند. انیق می ترکاند. یگان جای را می ترکاند و با خودش دیگر آدمانی بیگناه را هم می کشد. دخترم، با تو چی کار کردم؟ ایده دانسته دخترم رو به مرگ روان میکنم. زیغ نشوید خانم. دخترتان را دیر یا زود دستگیر میکنیم. مجبوریم که دستگیر کنیم. آخر حاضر گفتید کو او را یافته نمیتوانیم. گوش کنید خانم. فدایی در کوه و دیه ها نمیگردد. تشکیلات حتما دخترتان را به شهر میفرستد. و کجا فرستادنشان را نمیدانیم. شناسنامه‌اش قلبکی است. وقتی استفاده برد خطا میکند. ما باشیم او را دستگیر میکنیم. سرکمیسر ملخان راست میگویم خالای زیلال. دیر یا زود برفین را دستگیر کرده به دولت تسلیم میکنند. من باید روم. تا بازدید آقای طاهر. تا بازدید. التماس تشویش نکشید. من خودم میروم. خیر. خدا نگهبانتون آقای کمیسر. تشکر احمد جان. تو چه حال داری آقای دکتر؟ کمی گردنم درد میکند اما میگذرد. تو هم بسیار عذاب کشیده آقای دکتر. اگر دختر مادرش رو میافت خوب میشد. نشد آخر. شما هم هرچی از دستتان آمد کردید. با شما هم تشکر زیاد مکی رضا. بیاید ما هم با دیه برگردیم خالای زیبال. برمیگردیم. البته برمیگردیم. اما من از سراسیمگی فراموش کردم. من یک خبری ناخوشی دارم پسرم.
احوال زینب وزنین شده است. دخترکم زینبم، دخترم چرا گپ نمیزند؟ مرا نمیبیند با او چی شده است؟ دیلا دخترم، زینب دخترم، دیلا یگون چیز گوی آخیر. برای صحت شدنش هرچی از دستم میواد میکنم اما کی امید، اما من دکتر نیستم آخر. راست میگویی دخترم. زینب زینب چه حال دارد امید؟ نمیدونم اکا، احوالش وزنین. زیخو نشو، هیچ چیز نشده است. کمی شمال خورده است، میگذرد، همهش نغز میشود. نه اکا، کاش میشنی گفتهتان شود. این دفعه بیماری او رو از خو افتانده است. مگر آسان است؟ سرطان است اکا دخترم. طاهر اومد. تو در کجا بودی پسرم؟ آمدم مادر جان. پسرم به دادم رس، احوال زینب بد است. خواهش میکنم شما در اینجا بمانید. شکر که اومدید. با او چی شد دیلا؟ به زور نفس میکشد، قوتش هم نمونده است. طاهر همین جایم زینب. زود خونش رو گیر، تحلیل خونش رو میگذارنم. خوب شده آقای طاهر. زینب خواطر نشم، صحت میشوی. بیهوده خودت را عذاب نده، من با آخری راه رسیدم. زینب بیلتیموس با من کمی کمک کن. تنها فهمیدن میخواهم که در کدام حالت هستی. طاهر اومد. تو در کجا بودی زیلو؟ با طاهر گپ زدن نتوانستم. چی شد؟ دخترت در کجاست؟ نیست، برفینم رفت. باز گریخته به نزدی آنها رفته است. مادرت زنده است گفت، مرا داشت. دروغ میگوید، آن دختر دروغگوی است. مادری تو مرد، مژده مرد. آن دختر تو را فریب کرده میخواست به سربازان سپارد. با او باور نکردم، با کوزه به سرش زدم و گریختم. آفرین به تو مژده، آفرین. ایتن امانتی مژده را ده. گیر. مژده به خانه تشکیلات می روی. در این ورق سراغ نام و آدمانی در آنجا بودن نوشته شده است. خوب نگاه کن مژده. همه‌اش رو در یادت گیر. بعد ورق رو نفتی مژده. مایلش. ایتن زود با مژده لباسهای شهری پوشان، فهمیدی؟ خوب شده است سینا. مژده من کنی از پسی کارت شو، زود باش. مایلش. با تو چی شد؟ چرا گریه میکنی؟ مرا به انقره میفرستن. خیر، چی شده است؟ تو چی میترسی مژده؟ نه، نمیترسم. دوست داشتم در انقره میخوام. من باشم در وقتش برای به نزد او رفتن از همان گریخته بودم. سرم در بلا ماند. یک مردی کلان سال میخواست با زوری با من خونه دار شود. با تشکیلات مرا به زیر قناتش گرفته صاحبی کرد. در اینجا موندم.
دوست داشتم از دامانی تشکیلات بوده است. وقتی که با او خوردم او را گریه نکن مژده. انتقامی هم دوست داشته و هم مادرت را میگیری. میگیرم. برونی مرگ میشوم و بسری انقره میبرم. برفین آخر چی کار کرده؟ تو با تشکیلات چه ارتباطی داری؟ چی شد؟ چرا اینقدر غمگینی؟ هیچ همینطور. سیگار نداری؟ نه. آن دختره که فدایی خیلی جوان بوده است همینطور نه؟ بله جوان است، خیلی جوان است. در وقتش جان من هم خودش را ترکانیده بود. او هم از تشکیلات گریختن میخواست. معلوم میشود که او را هم با گبناز فریب دادند. ای خسرو، یک دم ایست. سیگار نداری؟ دارم. یک دانه به من ده. مرحبا. آخر من زنده. خیلی غمگین است. اگر با زینب یگم واقع شود. بدرون در آمده یگم گپ داشتی دیلو؟ میخواستم نتیجه تحلیل خون رو فهمم آقای طاهر. نتیجهش خوب نیست دیلو. یعنی عذاب میکشد. عذاب میکشد. البته عذاب میکشد. ولی نشون نمیدهد. همینطور با دست پای بسته میشینیم. آخر باید یگان کار کنیم. در اینجا در چنین شرایط به زینب کمک کردن غیر امکان است. پس چی کار میکنیم آقای طاهر؟ او را هر چه زودتر از اینجا با بیمارخانه بردن لازم. او صحت میشود. من هر چی از دستم آمد کردم. اون طرفش در دست خداست. چرا داد میزنی؟ چی شده است؟ برای شما مکتوب آمده است. کی فرستاده است؟ نمیدونم، در بالایش نامش نیست. کنی بیا اینجا شین. خان سلام اپای زیلال، چی حال دارد؟ انشالله خوبید. باز شما را تشویش میدیم.
اما چون هر وقت از شما برگی زلف را میخواهم. اگر فریستید خیلی شد میشوم. برایتان روزهای خوش را خواهانم. گونول همشیره. این گونول همون همشیره پیشینه است؟ بله همان است. در نقطه طبی همون کار میکرد. اون وقتها تو خیلی خرد بودی. نامش رو شنیده بودم. از افتش مرا فراموش نکرده است. همیشه مکتوب می نویسد، از حال و احوالم می پرسد. من هم با او یگان چیز می فرستم. انسانی خوب است. از شما یک چیز رو پرسیدن میخوام، اما پرس. در بین این گنول و پدرم یگان چیز نبود. شما نمیدونید خاله زیلال؟ قزبان، این چه خیلی گپ است؟ خیر، مکتوبتان رو خوندم. تشکر قزبان. آن مکتوب با کی نوشته است؟ خودتان خوبتر میدونید. این رو بینم. من از کجا میدونم؟ مگر من در دنوی مکتوب بودم؟ کی فرستاده است؟ توبه، همشیره پیشنهادی همان گنول فرستاده است. همان زنی که شما رو به زنی گرفته بودید. بس کن. یگان کس میفهمد. مرا شرمنده میکنی. بگذار فهمن. همه فهمن که با گروه همشیره خونتان بوده. بگذار نفهمید دهانت رو نشکنم. فردیت مرا. کنی پشت رو بخونه را راگر. و من این دردی رو نکن. در جواد یک گوش میخوری دیگر یک عمر از گپ مایلش. میگوین که آدمی رازوی را حس که از دست میداشته است. راست بودست. گپی راست از سرت کنم. خبرکش. به من روزهای خوشگوار را میخواهی، اما نمیدونی که خونم ویران شده است. نمیدونی که براتم را یافتم اما به دست نآوردم. نمیدونی که خدیجه هم غلام شده است. از همه وزنی برفینم. آدمی تشکیلات شده است. فدایی میشوم در برابر جان خودش. جانی نفرانی بیگناه را هم میگیرد. قاتل میشود دختری من. زینب را باید
حتما به بیمارخانه بریم. همین تورین داماد. بله آقای حمید، باید او را در بیمارخانه شهر تشخیص کنیم. باید معاین کنیم که بیماریش در کدام درجه است. اگر معاین کنن موافق آن طبابت میفرمایند. خیلی که میخواهی پسرم. با کدام شهر، با کدام بیمارخانه ای که میخواهی میرویم پسرم. دخترم به هیچ کجا نمیرویم پدر. من خوبم. زینب باید به بیمارخانه رویم. آقای طاهر حق هستند زینب. من به بیمارخانه نمیروم. زینب دخترم جانم، ما برای صحت شدن تو از دیه بر اومدن نمیخواهم پدر. آخر من به بیمارخانه نمیروم. بایلش زینب زینب باید به بیمارخانه رویم. نه. چرا یک روی میکنی زینب؟ اگر به بیمارخانه رویم چی میشود؟ ما هر دو ما نقص میدونیم که این بیماری رو مخلوق کرده نمیشه. زینب ما مبارزه میبریم. طبابت های نو، داروهای نو و دردهای نو نمیخواهم طاهر. میخواهم روزهای آخرم رو در نزدیکانم گذرانم. آخر خودت گفته بودی که با بیماریت مبارزه میبری. من سرطانم. این بیماری رو مخلوق کرده نمیشود. مادر جان، انتقامتون رو از آنها میگیرم. برای اون همشیره جمع کرده ای سوگید به فکرم. احوالم خوب نیست اما چیکار کنم؟ او رو ناامید کردن نمیخواهم. آخر قیزبان جمع کنید. شما در این جاها گشته از واقعهای دیه بیخبرید. چی شده است؟ معلمه سخت بیمار است. اینش را میدونم. دکتر میخواهد ای رو به شهر برد. اینش را هم میدونید؟ به شهر بردن میخواهد؟ بله. نشد. این دختر به گپمان گوش نمیدهد. به بیمارخانه نمیروم میگوید و خلاص. یکن اون چیکار میکنیم پسرم؟ من هم او را راضی کرده نتوانستم. چرا اینطور میکنن؟ آخر در اینجا برای کاری کردن نمیتوانم. چرا شما به گپ آن یک رفت گوش کرده ساله؟ یک تاتون پدرش، دیگرتون شوهرش گرفته برید. بود چرا انتظاره؟ برای من بیهوده تشویش نکشید. من خوبم. ینگه گولی، من دسترخوان رو آماده میکنم. خیراب میخوریم. بایلش دختر، من به تو کمک میکنم. گویا که بیمار نباشد. خودش رو مجبور میکند، اما یگان جای بدنش بی‌درد نیست. زینب با ما شد پسرم. زینب دخترم. چشمت رو تو زینب. دلو
شنیدم که احوال زینب بد شده است. در خانه‌شان از هوش رفته است. حاضر در درون خوب است. اکنون حال او چی می شود؟ دکتر چی می گوید؟ آقای طاهر پگاه او را به بیمارخانه می برند. خانم رابیه هم می رود؟ خانم رابیه علاقه چیزهایشان را جمع می کنند. با من چی شد طاهر؟ زینب پگاه برام میبرایم. خواهش میکنم اعتراض نکن. برای رفتن تیاری میبینید؟ بله زلال. سفرتون به استانبول است؟ نه، به انقره. شما در انقره زندگی نمی کنید؟ چرا به اونجا می روید خانم رابیه؟ طاهر تنها نماند میگویم زلال. و هم در انقره مادرم و خواهرم هستند. خدایا صد شکری نامد که از این دیه خلاص می شویم. این زن پسرم را دیگر به اینجا برداشتن نمی. یک طرف است بچه ها، یک طرف دختران. اکبر، حقتان راه دار کنید. نزمونه دیانگا. خیر بچه خیر. راحتون سفید. نگاه بودن. خشبان تو هم نه. خدا مدد. رفتیم راه ما کمی درست است. بیشترم رفتیم. یک طرف. ای با خدا خیلی غمگین. اویستتر. اویستتر. صداش من نشنید. اویستتر. آقای دکتر من هم روم. خلای زلال شما چرا رفتن میخواهید؟ آقای کمیسر گفته بودم که با فیلم به شهر میرود. در کدام شهر بودن دخترت رو کسی نمیداند زلال. شما با شهر نروید خلای زلال. از سرکمیسر بلخان خبر رو انتظار شوید. خیر خوش مانید. خدا نگهبانت زلال. مرا ببخش. از کجا میدونی؟ شاید برفین هم در همونجا باشد. وزیر مدافع جنرال مظفر کوچیگی
برای مبارزه بر ضد تروریسم با اعضایان حکومت جلسه دایر نمود. موضوع اساسی این جلسه تماما از بین بردن ترور و به صلح و صلاح آوردن کشور است. غیر از این وزیر مدافع گنرال مظفر خورشیدی مقصدهای اصلی تشکیلات را به مردم آشکار بیان نمود. خواهینا رزیلا این بود خبرهای آخر. تا رسیدن خبرهای من بعدن با ما باشید. نمیدونید کوچه زمرد در کجا است؟ در آخر همین راه یک گردش می شود. آن همان کوچه زمرد است. تشکر. با نزدتان یک دختر می آید. با خبر باشید. تو کیستی؟ مرا سینان فرستاد. مانه درایت. گذر. سینان فرستاده باشد تو؟ من مجده. شما همچون آدمان تشکیلات در کوچه و خیابانها به دزدی و فروش مواد مخدر مشغول می شوید و مبلغی به دست آورده اتون را آورده به من میدید. من باشم آن پولها را به مبارزانی در کوه بوده میفرستم. حالا باشد همه اتون در بالای این کاغذ ایزی انگشت‌هایتان را بگذارید برای جزا دادن نفرانی که به ما خیانت میکنند. اگر مبادا یکی از شما گریزد او را یافته به محبس میفرستم و تا آخری عمرش در آنجا میماند. با من بیا. آفرین. این آقا گذر. هنی گذر نوبتی تو. بیا در راه. همینجا میمانی مجدم و این لباس ها رو میپوشی. برای چی؟ با لباس خودم چی شده است؟ در اینجا من فرمان میدم. با چشم قماندان. در اینجا قماندان نیست. نامم خرم. کم مونده است مادر جان، کم موند یلمز. آه مادر جان، آه یلمز. انتقام ادم را میگیرم. مرا نبردند، خانم راویه نخواست، پسرم نیست نهایت گفت. خانم زلال سلام خانم زلال. و علیکم سلام. آقای کمیسر از برفین یکون خبر آوردید؟ نه خبر نیست. آمدم تا از شما یک چند سوال پرسم. مرحمت گذارید برایتان چای میارم. وقتی زیاد ندارم. در انقره یگان خویش و اقربایتان یا شناستان زندگی میکنه؟ نه فقط نبیره بابا ابراهیم علمیست در آنجاست. او در دانشگاه انقره میخواند. یعنی کسی دیگر نیست؟ به خدا تا جای من میدونم نیست. یا اینکه برفین. فهمیدم. عذر میخواهم. ما باید هر چی زودتر به انقره رویم. ببخشید شما را ناراحت نمودیم. رفتیم. نه طرز نمیشود. در اینجا نشستن نمیتوانم. بچه ها احتیاط کنید. آیسته آیسته. در آخر به شهر برمیگردیم پسرم. چنان شهر رو پزمان شدم که نپرس. گمان نمیکنم که مدت زیاد در آنجا مانیم. پس از معالجه زینب باز به ده برمیگردیم. کریمینا چه برمیگردیم.
خدایا من چی کار میکنم؟ نه راه را میدانم نه سراغ را. به اون قرچخی میروم. همشیره گنول در آنجاست. باید زود براه برایم. هوا تاریک نشده. براه می برایم و با اتوبوس به شهر می روم. دزدی را در جایهایی به شما گفتمان میکنید. وقت دستگیر شدید و گناهتان اقرار شده نام یگان کسی دیگر را نمیگیرید. بعد ما شما را از محبس آزاد میکنیم. در عکس حال هم خودتان و هم عائلتان را میکشیم. فهمیدید؟ شما ما را فهمیدید؟ حاضر 3 نفری و گروه ها تقسیم شوید. آقای قرطو را میپرسم مشتر. باشی با آنها میروید. و این طرف هر سه شما یک طرف. بیا مجده، شناسنامت رو بمانده. این شناسنامه 90. در اینجا خدیجه نوشته شده است. خدیجه نومی اپم است. میدانم اپت بیگناه است. ما تو را مژده صدا میکنیم لیکن نه در همه جا. نوار ویدیوی دختر اومده شد آقای کمیسر. این رسم را فوراً به همه شعبه های امنیت روان کن. شاید این دختر فدایی باشد. باید هر چه زودتر دستگیر شود. وقت رو بیهوده نگذارانید. زود اثر دارم. نسخه این رسم را به همه دسته های امنیت فرست. خوب شده است. همه اش اومده است سردارم. فهما بیا رفتیم برای کار. تشکر. مرحمت. عملیات رو کی و در کجا میگذارونم؟ اینش را من نمیدانم. به ما خبر میفرستند. کی خبر میفرستونند؟ من نمیدانم. وظیفه من تو را راه بلدی کردن است. صبر کنیم روز یا فردا معلوم میگردد. خوراک آوردیم جناب. شاورمای عربی و 2 خوب. ترک و کرد، لز و چرکیز، باشنک و افشر، همه‌مان باید متحد باشیم. اتفاق همه ما یک طرفیست. یک طرفیست میگویم. یک طرف. وقتی به قبرستان‌های چنکله نظر میکنیم نمایندگان هر قوم و قبیله را میبینیم که کیت و کتفی یکدیگر مثل برادران پهلوی هم خوابند. چنکله مکان تو برادر قهرمان محمد ترک و محمد کرد است. امروزها هممان شاهد فتنه اندازی و به یکدیگر شوراندن مردم مملکتمان از طرف تشکیلات‌های خارجی گشته ایستادیم. برادران ما باید به همه این دسیسه بازی راه ندیم. هممان یک دل و هم فکر شده با آنها مبارزه ببریم. نقشه هایتان را در این جبهه عرض نمودید. به واسطه رئیسان جماعت همه جماعت‌ها را دوست یکدیگر اعلام باید کرد. در این جاده باید همه جانبه دستگیری ها کرده شوند، هم از جهت فرهنگی و هم از جهت اقتصادی. در قسم جنوب شمال زواد و فابریکه ها گشوده، از خادمان خلق انداز نباید. خلق را از جهت مادی و معنوی دستگیری کردن لازم. برای عملی گشتن همه این من کوشش میکنم. برادران من همچون وزیر مدافعه حکومت را برای آمدن به دیاربکر تکلیف میکنم. در مدت نجندان زیاده در این منطقه پایگاه نظامی به استفاده داده خواهد شد. جناب چرا این کارو کردن میخواهید؟ من میخواهم که با سربازان خود همراه باشم با نبیره های صلاح الدین ایوب که مردم اینجایند. باز هم همکاری زیچ داشتم میخواهم. اگر لازم شود همینجا در زیر خیمه عمر به سر میبرم. او چی ها میگوید؟ و فکرم دیوانه شده است. مجلس تمام شد.
به همتون تشکری زیاد. به درمان برخ من گلو چما شین زواله مگری گلو چما خدا را شکر که چشمانت را کشیدی. با تو خیر خوش نکردن میمیرم طاهر. مرگ در دست خداست. که و چطور رسیدنی وقتمان را نمیدونیم. اما تو از بدن برآمدن جان ما باید وظیفه بردوشمان بوده را اجرا کنیم. تو معلمه ای، شاگردانت را انتظارم. من باشم دخترم، بیماران برای انتظارم. ما تا نفس آخری ما خدمت میکنیم، زیرا آدمان با ما احتیاج دارن و ما ناامید نشده پایان شب بسیار را انتظار میشویم. لیکن افسوس که من با آخری راه رسیدم. در آخری راه نه، بلکه در آغاز راهیم. انسان ناامید ایمانش را از دست میدهد. خودت را به دست گیر، مثل کوهیلا شو. خودت را به دست گیر، ناامید نشو زینب. خیر، من رفته با پدرت آقای حامد خبر دیم. زود برمیگردم. بخیر است داماد؟ بخیر است آقای حامد. زینب بیدار شد. خدایا تو را شکر میگویم. راست میگویی. میتوانید رو ببینید؟ بیا رفتیم. شکر خدا جان، شکر. زینب دخترم، جانکم، جانم، به خدا ما را سخت ترساندی. شکر که به خود آمدی. دختر جانم، دخترم. داماد بخیر است؟
نتیجه تشخیص معین شد طاهر؟ بله شد زینب. فردا صبح بر وقت رو معاینه میکنم. حالا استراحت کن. دخترم. آقای حامد، در این حجره برای شما هم جای خواب است. پسرم، تو در کجا میخوابی؟ من هم شب در بیمارخانه میمانم. یگان جای میوبه، پروا نکنید. مادرت به خانه بیبیت رفت. از سراسیمگی فراموش کردم گویم که تو را در آنجا انتظارم. نه، امشب به خانه بیبیم نمیروم. همینجا همراه شما میمانم. خدا از تو راضی باشه. از شما هم. دخترم. از ده زن گرفتنی طاهر مرا در تعجب گذاشت. افسوس که راست است نهال. مادامی به بیماریش نگاه نکرده با او خانه‌دار شده است. معلوم می شود که او را دوست می دارد. بیزارم از این خیل دوست داری. حیاتش را می سزاند. چی خیلی که فهمیدم طاهر تماما تغییر یافته است. شما با او حقیقت را گفتید؟ پسرخوان بودنش را می داند؟ نه. چطور این را به او می گویم نهال؟ اپا تو که این سر را پنهان می دارید. یک روز نه یک روز این سر آشکار می گردد. هیچ فکر کردید که وقتی طاهر و مادرم آگاه شود چی می شود؟ خودتون هم می دانید که این کارتان درست نیست. طاهر دیگر کودک نیست، کلان شده است. باید فهمد. این راما حالا وقت این گپ ها نیست نهال. دیگر این موضوع را نکشاف. فهمیدی؟ اصلا. اپل خواهر حالا هم از دیدار یا دیگر سیر نشده اید. بیایید خوراک تیار است. مایلش مادر جان. کاش طاهر هم می اومد. خوراکی دوست داشتهاش را پختم. می آید مادر جان. می آید. پروا نکنید. برای زودتر کاری زودتر. این دارو را خورید. خود را بردم حس میکنید. روید. مراد، این دفعه تو فقط تماشا میکنی. دفعه دیگر بعد به تو هم وظیفه میدیم. رو اکنون. رو. با بالا نگاه کنید. نفس چقور کشید. نفس نکشید. شد تمام. خدا شفا دیدن. ممکن است یک بار سوار شوم؟ روان سرزن. خوبی؟ خیز خوب هستی؟ مرا در خاطر داری؟ دستانم را کشاده ببین. در خاطر دارم. شما پای برفین هسته. نامی تو مراد بود؟ بله. خوردن میخواهی؟ نمیخواهم. با دو چرخ نشستن میخواهی؟ البته میخواهم اپا، لیکن به من نمیدهد. گوش کن، این رو به تو دیهم دو چرخت رو میدهی که کمتر سوار شود. مایلش. بیا بیا. آیسته آیسته تر، احتیاط کن. میافتی آیسته تر. آیسته. احتیاط کن مراد. آیسته تر. مراد احتیاط کن.
ندارم راست بذارش راست امر جان یاریده زودتر بردارید امر جان در روشم چی بنا بود دخترم صحت می شود همین طور نه دکتر؟ انشالله آقای حامد انشالله صحت می شود. آقای حامد شما همینجا مانید من زود راستا برمیگردم. مایلش پیسم مایلش شما راسته کودک رو بخید مونه مایلش شوبای بخید گیری در کجاست؟ شوبای بخید گیری در دست راست کردید. ببخش دخترم لبای ممکن است یک چیز پرسم؟ با من همشیره گنول لازم. تا آخری راه را رفته از همکارانم پرسید خاله جان. سلامت باش دخترم. ببخشید دکتر روانشناس در کجا باشن؟ استاد شما رو گوش میکنم. من پگاه نتیجه تشخیص رو از نظر میگذارم. حالا باشد با شما صحبت کردن میخواهم. مایلش رفتیم استاد. رفته. وای من همشیره گنول رو میجویم. گنول زیلا؟ این توی خدایا. بله منم گنول. تو مرا در حیرت گذاشتی. از برگی زول فرستادن بیزار شده در آخر خودت آوردی. چند سال شد که تو رو ندیدم. چطور بر اینجا اومدی؟ کاش با دیگر مقصد به اینجا می آمدم. بخیر است زیلون؟ گذاشته شید بگو. نپرس گناه. خیر چی گپ شد؟ چرا غمگینی؟ من اینجا برای برفین آمدم. برفین؟ بله.
از واقعه‌های به سرت آمده بسیار غمگین شدم زینو. آه گناه، او را با لقبی برفین فدایی میشناسم. هم خودش و هم آدمانی بیگناه را میکشه. من چطور به این تحمل کنم؟ چی کار کنم؟ گبزن گناه، چی کار کنم؟ چی گویم زینو؟ دعا میکنیم که هرچی زودتر برفین رو دستگیر کنیم. انشاءالله. قاتلون یلماس، قاتلون مادرم، البته جزایتون رو میدیم. انا همین دختر سردارم. فهمو. در بیاناتت کودکان را نمیشناسم نوشته. به خدا اونها رو نمیشناسم. من برا همه رفتم. کودکان دویده به نزدم اومدم. من چیکار کنم؟ به قریبی از ده اومدم. در شهر باشد کسی را نمیشناسم. حجتهایش را تفتیش کرده؟ نه سردارم. حاضر میبینیم. آقای کمیسر، عکس‌های در کافت و کبوده ها را آوردم. و اینجا گذار. مجلس شاید دیر دوام یابد. تو رفته یکان چیز خورده بیا. مایل سردارم. سراغت را هم نمیگویی؟ من راه گم زدم. با جای استانبول به انقره اومدم. به اتوبوس نشسته برمیگردم. حجتهایت درستند. میتوانی روی؟ خیر، راه سفید. تشکر آقای کمیسر. این همان دختر است. بله سردارم، خودی اوست. در مرکز سلامتی طبی جنوب متخصصان با تجربه از حساب هم زنان و هم مردان فعالیت می‌نمایند. در این مرکز با استفاده از تجهیزات گوناگون طبی بیماری‌های انتشار بلندی، دیابت قند، جاغر، عصر خندراز، چورای ستونموره، بادخورده، بیزوریاتی، بیماری‌های گوناگون پوست، پروستات، سنگ گرده‌ها، درد معده، حبوب، التهاب غدود زیر معده، درد گلو، قیمری، برانکیت مزمن، ضیق نفس و دیگر مریضی‌ها طبابت کرده می‌شوند. نشانی ما محله 46 کوچه جامع 9. تلفن ها برای تماس 915 05 33 08 915 05 32 99. غذای خوب گروی سلامتی است. اینک روغنی برکت که با تجهیزات نوین در بهترین کارگاه‌های استحصالی آماده می‌گردد پیشکشی خواهشمندان است. ترکیب غذاناک و صفتاً بالای این روغن لذت بخش همه طعام‌های ملی میباشد. روغنی برکت جوابگوی استانداردها بوده با نظرداشت طلبات استعمال کننده از نگاه غذای سالم آماده گشته است. روغنی برکت را در ظرف‌های گنجایش گوناگون با نرخ دسترس در تمام مرکزهای سودای شهر دوشنبه و دیگر منطقه‌ها خرغنتپه، کلوب،
رشت، ولایت سوخ، شهرهای خوجند، پنجیکند و غیره خریداری نمایید. تلفن‌ها برای خریداری و همکاری‌ها 918 88 44 99 918 46 85 96 48 701 01 37. пайрохаи такдир. فیلم سال 2011 در مرکز پرودوسری سیما پروداکشن از ترکی به تاجیکی گردانده شد.